مسئله 2.19. این مسئله میگه که یک کامپوزیت داریم. توی کامپوزیت ها میدونید مواد الیاف به صورت جهتدار قرار میگیرن که قدرت ورق رو توی یک سری جهت ها زیادتر بکنن. میگه یک کامپوزیت داریم که جهت الیاف رو دارید میبینید، جهت الیاف رو این زیر هم توی این شکل نمایش داده. میگه این کامپوزیت از سمت چپ و راست با نیروی F کشیده میشه. این نیروی F مقدارش هست 2.5 کیلونیوتن و میگه که بیاید و مقدار نیروی F رو در جهت الیاف پیدا بکنید. FA و FB رو در جهت الیاف ببینید این نیرو چقدر هست و همچنین تصویر شده این نیرو رو در جهت الیاف هم پیدا بکنید. خب برای اینکه بفهمیم مقدار نیرو در جهت الیاف چقدر هست، در نظر داشته باشید که الان اینجا یه Fی داره وارد میشه که مقدارش هست 2.5 کیلونیوتن و میگه در جهت الیاف بیایید حسابش بکنید. خب یعنی من موازی الیاف اگر نیرو رو تصویرش بکنم یه همچین شکلی میشه. در از بخواد فرض کنید محور مختصات در جهت آ و بی باشه، در جهت آ و بی یا الیاف باشه. خب یه مثلثی ایجاد میشه اینجا به این شکل. بهترین راه برای پیدا کردن نیروها وقتی که محور مختصات عمود به هم نیست اینه که از قانون سینوس ها استفاده بکنید. یه مثلث ایجاد میشه اینجا. بریم زوایای این مثلث رو پیدا بکنیم. این مثلث زاویه هاش چند درجه میشه؟ مجدد بکشمش. خب یک زاویه 50 درجه اینجا داریم، یک زاویه 50 درجه هم با در از الیاف آ داریم. چون این خطهای F و جهت عمود به هم جهت در از خط سبز به هم عمود هستن، این زاویه می شود 40 درجه. این زاویه می شود 40 درجه. خب این طرف ما یه زاویه 50 درجه داریم، پس این طرف متقابل به رأس این هم 50 خواهد بود. پس این زاویه باقی مونده اینجا می شود 10 درجه که با این زاویه اینجا با هم برابره. پس ما یک مثلث داریم که زوایاش 40 10 و 180 منهای 50 یا 130 خواهد بود دیگه. جمع زوایای یک مثلث 130. حالا بریم از قانون سینوس ها استفاده کنیم. قانون سینوس ها میگه که هر ضلعی به سینوس زاویه رو به روش توی مثلث نسبتاشون برابره. پس اگر من نیروی F رو به عنوان یک ضلع مثلث در نظر بگیرم که مقدارش هست 2.5 به سینوس زاویه روبروش یعنی سینوس 130 درجه با ضلع آ، این ضلع اسمشو بذارم FA به سینوس زاویه روبروش که هست سینوس 10 درجه و با این ضلع که اسمشو بذاریم FB به سینوس زاویه روبروش که سینوس 40 درجه هست. این تناسب باید برقرار باشه. خب من از این رابطه میتونم به راحتی FA رو در بیارم و از تساوی قرار دادن این دوتا عبارت هم FB رو به دست بیارم. اگر تساوی رو برقرار بکنیم FA می شود 2.5 ضرب در سینوس 10 درجه تقسیم بر سینوس 130 درجه می شود مقدارش ممیز 57 کیلونیوتن و FB. اگر FB رو بخوام پیدا بکنم از این تساوی استفاده میکنم، FB رو به دست میارم. می شود 2.5 ضرب در سینوس 40 تقسیم بر سینوس 130 می شود تقریبا 2.1 کیلونیوتن. خب این مال نیروها در جهت الیاف. قسمت بعدی میگه که برید تصویر شده این نیرو رو روی الیاف پیدا کنید. تصویر شده به این معنی است که این نیرو عمود بشه به الیاف یعنی این شکلی و از اون طرف هم عمود بشه به الیاف یعنی به این شکل. این طول رو در از یا این مقدار رو
تصویر شده رو میخواد. خب اگر این مقدار تصویر شده رو بخوام حساب کنم، خب خیلی راحت میتونم از مثلثی که ایجاد میشه استفاده بکنم. مثلا برای پی آ یعنی این طول میتونم از این مثلث استفاده بکنم و یک زاویه 40 درجه هم اینجا داریم، یعنی پی آ میشود نیرو که هست 2.5 ضرب در کوسینوس 40 درجه. کوسینوس 40 درجه 2.5 ضرب در کوسینوس 40 می شود 2.5 ضرب در کوسینوس 40 می شود 1.91 کیلو نیوتن و پی بی یا تصویری که اینجا هست رو میتونم از این مثلث استفاده بکنم و مقدار پی بی وقت می شود 2.5 ضرب در کوسینوس 10 درجه. 2.5 ضرب در کوسینوس 10 درجه می شود 2.46 دهمه. 2.5 ضرب 2.46 دهمه کیلو نیوتن. پس نیروها در جهت آ و بی و همچنین تصویر این نیرو در جهت آ و بی مشخص شد.